Thank you, Alia. بخیریم باز بخیم و یادای گینه روزا دیگه تازه شدک. سلام علیکم بینندگان عزیز، امیدوارم که هر جای باشین خوش و صحتمند باشین و تمام شما خوش آمدید میگم در چینل خو. دوستان عزیز دیگه مون امشب و امیدواری اراده کده که باری یک جوز خوردو بس همین نزدیک خانیم و یک کافه است در موجی امشب رایی است همراه فامیل جوز خوردو دیگه قنطره ما تا آخر ویدیو را باشین. نظری مارکت است دیگه ما بینی نظری مارکت است یک از بینندگان ما از ما خواهش کرده که ما نظری مارکت برای مری کالونی است او را یک ویدیویش بگم دیگه متکیم شما جوز خورده رایی بودی بس همی درای ما مفتاده بس گفتم یک امزین چی ریزه یک ویوش نشان میدم بلده از بیننده خو در بیهایف کافه آمده همراه فامیل دیگه که همینجی جوز بخوره دیگه سب توخ کنی که بچه جوز میگره آیسکریم میگره دیگه آیسکریم خیلیش کنه اینا خود جوز ایرم نمیگره دیگه ما قنجره بچه خمادم فارما که نانی منده قنجره زن بیار من دیگه اونا پس منده سب انتظار مونی که اونا کی باید جوز یا بنانا؟ Banana. بنانا؟ Banana juice. خب بنانا جوز؟ خب سی تو بنانا جوز میدم خب؟ Mommy, there's banana juice. خب تو خوب دختر شنو خب قرار بشه بس تو بنانا جوز میدم خب؟ ها. good job. مم امده دا اینجی دا بیهایف کافه امشاو دیگه که جوز بگیری انتظاری ایکه قنجره زن بیدار خوب بودم که اینا آماده دیگه آردرم اینجام دا منیو که آردر کنی چیز بگیری خوش چیز میخواین بگیرین؟ Juice میگیرین. جوز میگیرین؟ جوز چیز میگیرین؟ Mommy, I want banana juice. خب تیگه تو بنانا جوز میدم خب؟ Mommy, I want ice cream. آیسکریم؟ خب قرار بشه بس آیسکریم میدم خب؟ Okay. خب تو جوز چیز میگیری آبی؟ بنانا میگیری؟ آیان تو چیز میگیری؟ Ice cream. خب آبی چیز Mommy, میگیری؟ shut. Mommy, خب دو I دنه بنانا said جوز shut شد the door. سه دنه بنانا چهار دنه؟ خب چهار دنه بنانا بنانا قنجره منگو میکس جور منین؟ بخشیم مینگو شیک شده بودش صحیح است بس قنجره بنانا یک جای منین یعنی؟ شنو بکنیم خب چهار دنه بنانا جوز
یک دانه منگو خنجره بنانه میکس والا بنانه جوس چی باشه؟ اسپیشال باشه اصلا؟ اسپیشل چی پس بدم؟ اسپیشال درای فروت میاد. خون درای فروت میاد. درای فروت میخوایم همین چی؟ نمیخوایم؟ میخوایم بگیم خود ساده بگیم 4 تا آن 4 دانه یکیش بنانه منگو میکس آن یک دانه آیس کریم شیریخ آیس کریم شیریخ والا نه شیریخ نیست آلموند مثلا بلوبریز و کافی آیس کریم است منگو است پشوری فشار میخواد منگو خنجره آلمند یک اسکو بازار دیشی خاصه میشه بچینم خلاص تشکر میشه منگو بخیریم روز بخیر و یادای گینه روزا دیگه تازه شدک گا دیگه میتر تاکی امینجی بودم گوشاوا دیگه میتر بلده آیس کریم خورده یا جوس خورده برو مشیدی نه بی؟ او زمان خلا او قدر نبود نه؟ او زمان نبود او قدر یک جای بود نه؟ آن یاری بس ماشاءالله زیاد خوب شده دیگه ما بین هزاره تاون امی کیفه و غیره فول زیاد شده دمزی یک رولی خانه از ما بریم زیمری کالینی که است در هر چند قدم که ماشاءالله موری یک دانه کیفه است دیگه زیاد خوب شده بسیاری فول عامم شده بلده زنا دخترها دیگه که تمام باین اینجی یک لحظه گفتش کنجره ساعتی یک جای باین یک کم وقت تیر کنن جوز بلده نان خورده بلده آیس کریم خورده ماین بسیار خوب شده تو گود بای شدی؟ ولی وقتی یخ نبودی جوز خوردم به خیال تست کنم بس؟ درست از اون تو بدارم در تو تست کنم روز خود چی میخوانم؟ یخ کده یا نه؟ یخ کده یا نه؟ یخ نکده؟ تو کم میده بسن یخ کده تو بفهمی عالیه که مشیر نشو کنی آره دیگه خود وینتر کس آیس کریم نمخوره آیان انتر نمیده تست کنم؟ نه چیزی خب بچه چیز منگوش فریسه نه؟ فرست کده چیز بلانشی کلاه دیگه اینا رو چیز است فریشی فریش زیاده آن یال موسم چیزا نیه آم نیه نه بس آم شی فریز کده است دیگه کافی کم یخه صبر اگه نخود باشید سلام یالم دیگه تمام جوز رو خورد تمام به یخ گفته بعدم از اول بعدم نبود یالم بعدم آمد نه بلند دیگه چندم نمازیلی چا؟ آن چهارم نه منزله ما داخلی منزل آمده نه مای میز مای روزا پیش چیز شد نه اوپنینگ شد ما تازه بودم تست هم دار مای روزا دیگه بوری اموتیم کاکایی که آمده تازه واشده دیگه تازه واشده سروری کم بدی تازه واشده